مواظب باشیم این نظام نه به آسانی به دست آمده و نه به آسانی برمیگردد. اگر معاذالله کمترین آسیبی ببیند تمام لعنت‌های گذشته دامنگیر ما می‌شود. این امانت الهی است. الی یوم القیامه هر مسلمانی که بیاید لعنتش دامنگیر ماست. نظام ما نظام صفوی نیست که بره قجری بیاد، قجری نیست که بره زندی بیاد، یا زندی بره قجری بیاد، قجری بره پهلوی بیاد. این رفت بر همه ما واجب عینی است که این نظام را حفظ کنیم. کاری که باعث تضعیف این نظام است، باعث تفرقه است، باعث نفاق افکنی است، باعث خدای ناکرده طمع بیگانه است، حرام عینی.